اگر هر یک قشلاق از ساختن گیریم این در مجموع اگر مبلغ رو سرجم کنیم این نهایت زیاد میشه. لیکن با شاید با خرج کمتر و با استفاده تجهیزات و تکنولوژی نو همون یک راغون حلال سازیم و بعد بهتر یکون نتیجه خوبتر کرد. یکمش که دریو بسیار داریم، دریویی که بسیار داریم خوبتر نیست گسوی مایداتر. اکنون این کلون کای میسازی، کای این خلال میرسونن با هر خیلی گپا رفت شده من این برای شغلم کشول کرد شدن اینه گفته نمیشه گسی کلون. البته گسی کلون ساختن بهتر است. این هم فایده تاجیکستانه هم با مردم مثلا با خارج میفروشن این فایده برای ما. نیروگاه‌های خود این از یک جهت برای جمهوری با خرج کلان هم باشه اما برای دولت برای اون این ضرر است. با سبب مالیوی کلان باشه با فایدهش کلانتر بود. جای بسیارتر کمپانی روی وقت تحریم میکنه. خوبتر نیست؟ سویت ها بودن خاصت هم میسوزه و یکتر میسوزه خلق کمبغل کو همین ببینه رو کنی را تمام. با فکر ما همین وقتی شوروی بود همین یک گسی نورد تمامی همین تاجیکستانی ما را با برق تامین میکرد. انا با فکر ما همین گسی اگر یک روغن شو با فکر تمامی تاجیکستان هم بعد چی برق تامین میکنه و بیرون از مرزی تاجیکستان هم. اگر گسی روغن با میسازن با فکر میکنم سستر میشه نظر گسی مایده.